واقعیت من اندازه کافی جذاب نیست، واسه همین کاور تامنیل ویدیوشون رو فیک و غیر واقعی درست میکنم. اما فقط تامنیل جذاب جواب نیست، همون خالی بندگی تو تامنیل کردیم تو خود ویدیو هم میکنیم. یس. پس از دنیای واقعی سویش کنیم به دنیای غیر واقعی و میریم به آدم های معروف دایرکت بریم. خب احتمالا خیلیتون گیم رو دوست دارین، به خاطر همین اول نفری که میرین سراغش یه استریمر گنده گولاخه اصلا، نینجا. به نظرتون نینجا با 14,700,000 تا فالوور جواب منو میده؟ آره بابا. سلام دادا، بتل پس جدید فورتنایت رو خریدی؟ میدونم که بالاخره از نینجا انتظار نداریم که جوابه. چی داره میگه؟ بدونتون چی داره مینویسه؟ همون میگه آره خریدم دیگه چی؟ آه طبیعتا انگلیسی مینویسی. اوه بچه نینجا هم از ایران پابجی خرید میکنه، پس یادتون باشه بچه ها وی باکس خواستید بخرید، بتل پس جدید خواستید بخرید یا از بازی های دیگه بریم، به اسمشون نگاه نکنید، فقط برای پابجی محصولات ندارن، کنه هرچی خواستیم بگیریم میتونیم بریم بالا سرشون و واسه تون ردیف میکنن. پس یه قولکشی جدید هم دارن که ببینم نینجا تو شرکت میکنه یا نه. میگه داتا دیسریسپکت شاید و تیفو رو میخواد اون زیر تگ کنه، ولی شما نمیتونید آدم معروف تگ کنید. آقا داره که آدم های معروف به این خفنی دیده بودین. نینجا جواب کیو داده بود تا حالا؟ خدا وکیلی جواب خارجی هاش هم نداده بود. حالا که یه ذره ایمان آوردم به این قدرتی که الان توی دنیای موازی در اختیارم هست، میرم به اسطوره دوران کودکی و حالا حاضر رو پیام بدم. راک یه برنامه بدنسازی از راک میدید داره جواب میده. بابا اینم باز از این برنامه کپی پیستی ها فرستاد که میگه وقت تازه ده. We never say no to rock. Do you? Video call kert. Rock video call kert. I have just now had the opportunity to watch a few of the videos that you guys had sent to me. Thank you so much. That is our small way of saying thank you. And that is our small way of letting you know how grateful we are for all of your work. من خیلی ماشینات شدم ولی رویه گرفتم واقعا، واسه همین میخوام یه اقدام جسورانه کنم. بریم بالا سر مایک تایسون دعوتش کنیم به مبارزه. شنیدم شاخی ها؟ I'd heard your horn. یه لحظه یادم نبودم توی دنیای موازی هستیم و الان واقعا میبینه پیامم. اوه بچه ها یه بیف داریم اینجا. نگه نبودی جوابشو دارم. We don't even have a D.E. ساکت شد. عکس فرستاد. او نه بابا تو قهرمان جهانی خاکت سر. بریم سراغ سلینا گومز. بچه‌ها اینو الان داشته باشید. خواستید بگید خیلی بارتونه نگید سلینا، بگید سلینا. بنده خدا یه زمانی بیشترین فالوور اینستا رو داشت تا یه چند وقتی بابت این افسردگی و ایناش مجبور شد بذاره کنار کلا. ما که دیگه از همون گذشت، ولی به خاطر شما یه سوال ازش می‌پرسم که آمارشو داشته باشید. Are you single? بچه ها سینگله. من چی؟ من نه من نیست. بچه ها امیدوارم دوباره افسردگی نگیره فقط. ببینید سراغ یک کارگردانی که 2 اسکار داره. داشتی چرا نمیبندی؟ گفت چیو؟ تای فیلماتو داره جواب میده. امیدوارم دیگه فوش نشتمیم امروز. میخوام مشاغل یه ذره متنوع پیش بریم. میریم این دفعه سراغ یه آشپز، سامان گلریز. آدم به آشپز چی میگه؟ گشنمه. هر کس دیگه بود اینو نمیگفتم، ولی تو سامان گلریزه میکنم آدم مؤدب و باجنبه باشه. رفعه میریم سراغ یه خواننده آمریکایی، یه رپر، ترافیس سکات. ازش یه سوال دارم واقعا. دادا چرا از کاورهای بچه های ما اسکی میری؟ میگه یه سایتی هست تو اون کاور رو میفروشن آماده و خودتون تغییرات توش میتونین بدین و منتشرش کنین. میگه تصادفاً هر دامون از اون سایت کاور رو خریدیم و متاسفانه حاشیه بی خودی درست شد. امیدوارم که دیگه از این حاشیه علکی تو رپ چه ایرانی چه خارجی نباشه. خیلی دوستشون به استیو جابز پیام بدن ولی متاسفانه مرده، بخاطر همین میریم به جاش به بیل گیتس پیام میدیم و میگیم که خدا بیامرز استیو جابز. خدا بیامرز استیو جابز رو. مطمئنه مثل نینجا این بازی در نمیاره، این کار تر از این افاست، یا گوگل ترنسلیت میزنه یا اینکه اصلا بلده خودش. دیدین
فارسی جواب داد خدا رفتگان شما رو هم بیامرزه. حالا میرم سراغ یه نفر که احتمالاً از دستم هنوز عصبانیه. دلیل عصبانیتش هم این باره تو این ویدیو. بعد اینکه ویدیو تموم شد برید ببینید. برم از دلش در بیارم. بابت اتفاق ای داره تایپ داره تایپ میکنه. پشما میگه تایپ نکن. فوش داد. هنوز خیلی عصبانیه. هنوز موقع عذرخواهی نبود. باید بیچاره صبر می‌کردم. در مورد استیو جابز من یادم نبود که ما الان کلا توی دنیای موازیم و میتونن توش زنده باشن اینا. بخاطر همین دفعه میرم به آدم مرده پیام بدم. مایکل جکسون. شاید باورتون نشه اما درسته که مایکل جکسون 7 8 10 سال مرده اما سوده. 5 میلیون نیم فالوور تو اینستا داره و بیشتر از 470 تا پست داره. Hey man, how are you doing? میشه thanks brother. بذار از اون برادر سوال بپرسیم فرصت استفاده کنیم. How's it in the other side? بچه قراره اطلاعات خفن از دنیای پس از مرگ داشته باشیم. میگه اجازه نداریم اطلاعات بدیم. اوه ولی گفتش وقتی اومدیم میریم با هم یه دوری میزنیم. میریم سراغ مهرات دیدن اما با این تفاوت که در رو به ما جواب بده. خیلی دوست دارم نفر بعدی که تو فیک تاک میاد استریمر یوتیوبر نباشه و از این فضا یه ذره تنوع بیشتری بتونیم داشته باشیم تو فیک تاک. به خاطر همین دعوتش میکنم به قسمت بعدی فیک تاک. اگه قسمت قبلی رو ندیدید این بالا بعد اینکه ویدیو تموم شد. اوکی. اینا خیلی مختصر مفید صحبت کنم. به خاطر من باهاش اینطوری صحبت کنم. FT یه سری یه spoiler alert. مهمون قسمت بعدی فیک تاک. حالا میخوام به یکی پیام بدم که احتمالاً همتون میشناسیدش. جان سینا. حالا میخوام نفر قبلی هم احتمالاً همتون میشناسید ولی خب من واسه اینکه خیلی دوست داشتم جان سینا رو ببینم. حتی شاید تو خوابم یکی دو بار دیده باشمش. من خیلی کشتیگت نگاه کردم تو زندگی. خیلی. من کشتیگت گزارش کردم. باشه این هفته وقت آزاد داره ببینمش. ببینم که چی میگه. You can't see me. خیلی خب دیگه ویدیو رو میخواستم تمام کنم اما یادم افتاد اون گلدون که اون بالا هست و باش کار دارم چند وقتی میخوام ورش دارم ولی دستم نمیرسه بخاطر همین گفتم به یادم قد بلند پیام بدیم که اون بیاد کمکمون کنه. میدونی سراغ یه بسکتبالیست حامد حدادی. حامد فرستادم میگم دستم نمیرسه قدت بلنده به اینا بر یارو بازیکن NBA بوده وا چقدر من بیشورم یه در وا کن. خب بچه‌ها یه خبر، یه چنل دوم زدم، نترسید، چنل گیمینگ نیست. اسمش سیک شورته، ممکنه به بعضی از زبان‌ها خیلی بی‌ادبی باشه، اما منظورم کوتاه مریضه. توش قراره خیلی کوتاه مختصر مفید با هم صحبت کنیم. 90% ویدیوها قراره زیر 10 ثانیه باشه. وقتم که تلاست، پس از دستش ندید. اینجا میتونید اولین ویدیوشو ببینید، حتما اونجا ساب کنید. خیلی حمایت بزرگی من کردید در این صورت. ایرم پابجی هم یادتون نره، درست همونطور که نینجا گفت، وی باکس رو بخرید از اینجا خب. اگه ویدیو رو دوست داشتین سابسکرایب لایک کامنت یادتون نره. تیک کیر خدافظ.